خب بس ما استاد خمسه بس ما خدمت شما عرض کنیم که تو مرحله فرمیتی بودیم یا مرحله تشکیل اینجا شروع میشه سکرتری فاز شروع میشه یعنی مرحله ترشح شروع میشه به چه صورت؟ یک شروع میشه یه تایت جانشن ویسکال ایجاد شدن دوم زواهد تومز زواهد تومز آنچه که از تایت جانشن به بعد کشیده میشه میشه زواهد تومز زواهد بوند دو قسمت داره سکرتری پارت نان سکرتری پارت خود سکرتری پارت یه قسمت پروکسیمال داره یه قسمت دیستال ببینید اگر توجه کنید قسمت ابتدایش که تقریبا افقیه میشه پروکسیمال پارت قسمت انتهایش شود دیستال پارت اینا شروع میکنن ساختن مینا ببینید مینایی که ساخته میشه طی سه مرحله مینرالیزه اتفاق میفته مرحله اول که داره مینا ساخته میشه 20 تا 30 درصد مینرالیزه میشه یعنی 20 تا 30 درصد خدمت شما بلورهای توکسی آپاتایت هست بعد بعد از اینکه میسازه مینا رو عمل میسازه دوباره شروع میکنه این انقدر شروع میکنه مینا سازیش رو تقویت کردن تا به 96 درصد میرسه بس همون اول هم ما یه سری بلورهای توکسی آپاتایت ترشح میشه منتها اگر توجه کنید ابتدا این قسمت پروگزیمال شروع کنه ترشح کردن چی؟ این قسمت پروگزیمال شروع کنه ترشح کردن خدمت شما عرض کنم که کریستال ها مطمئن این کریستال ها به این صورت منطقیه دیگه چون اونجا عرضی هستن کریستال هایی که ترشح کنن به این صورت و چی رو میسازن؟ مینای بین میلهی رو میسازن مینای چی؟ بین میلهی رو میسازن بس اول شروع میکنه میلای بین میلهی توسط پروگزیمال پارت ساخته میشه و بعد میلای میلهی توسط چی؟ این دیستال پارت حالا فهمیدید چرا خدمت شما عرض کنم که جهت بلورهای توکسی‌آپاتایت با هم متفاوته چون الان ناکنید جهت کریستال هایی که میزه و گرد کریستال هایی که میزه با هم متفاوت میشن و اینجا مینای میلهی و غیر میلهی با هم متفاوت خواهند شد کسی هست در مورد این سوالی داشته باشه همه جا افتاد داستان چی شد و به این صورت مینای میلهی و مینای غیر میلهی ساخته میشه و چه اتفاقی افتاد؟ تو فرمیتیو پارت اولین اتفاقی که افتاد این سلولا کاملا کشیده شدن این تایت جانکت 20 سال ایجاد شد زواهد خدمت شما عرض کنم که زواهد تومز ایجاد شد و از این زواهد تومز ابتدا این قسمت پروگزیمالش مینای بین میلهی میسازه وقتی دوتا بین میلهی ساخته میشه به عنوان یک جهتی میسازد که این قسمت دیستالش بتواند مینای میلهی وسط اونا بسازه یعنی اول چه اتفاقی میفته؟ یعنی اول مینای بین میلهی ساخته میشه و وسط مینای بین میلهی بعدم چی؟ میلای مینهی هست یعنی خدمت شما عرض کنم که ابتدا یک مسیری میسازه و بعد اونجا رو پر میکنن این از اتفاقی که داره اما اگر یادتون باشه من وقتی دندان رو براتون توضیح دادم بچه اگر دندان رو وقتی توضیح دادم گفتم این دندان که هست تو قسمت رأسش توسط چی پیشیده شده؟ مینا درسته؟ مینایی که کسوا رو شونده و مینایی که تانه یک وجود داره گفتم این مینا یه قسمت پریزمیک هست یک نا پریزمیک قسمت منشوری و قسمت غیر منشوری گفتیم قسمت خارجیش که اینجا دارم میکشم و قسمت داخلیش کاملا چیه؟ غیر منشوریه و بعد چی؟ اون پریزما هستن نه داستان چیه؟ اینو متوجه میشه متوجه میشید که از لحاظ تکاملی چرا این اتفاق میفته وقتی دنتین پردنتین که تشکیل میشود پیغام میده به این سلولهای چی؟ آمالوبلاست به این سلولهای آمالوبلاست منطقه این سلولهای آمالوبلاست به چه صورت هم؟ به صورت مکرریه درسته؟ سلولهای آمالوبلاست قبل از اینکه زواهد تومز تشکیل بشه این شروع میکنه میناسه یه خورده مینا میسازه ببین اینجا قسمت ترشحی داره متوجه شو اینجا قسمت ترشحی داره قبل از اینکه بخواد زواهد تومز رو بسازه این شروع میکنه میناسازی کدوم مینا رو میسازه این مینایی که و این چون هنوز زواهد تومز تشکیل نشده است خاصیت منشوری ایجاد نمیشه
و تو مرحله انتهایی فرمیتیف فهمه بعد از اینکه تومز تشکیل شد یعنی تومزی که تشکیل میشه درسته؟ تومزی که تشکیل شد تو مراحل انتهاییش هم دوباره این زواهد تومز از بین میره وقتی زواهد تومز تشکیل شد اون آخرش دوباره تو اون حالت هم یه خوره مینا میسازه این کدوم قسمت مینا میسازه؟ ماندریزم خارجی رو میسازه بس تمامی بافتایی که موجود ما با توجیه متوجه شدیم چرا این اتفاق میفته تو هر مرحله این ساختار تشکیل میشه نگاه کنید الان میخواد این یک دندان یک دندان که میخواد میخواد یعنی آج میخواد میناسازی انجام بده چرا اینکه دید چیز شده که تو کلی شده اوکی؟ میخواهد میناسازی انجام بده خب این سلولای اودونتو بلاستی که هست سلولای بخش آجا بلاستی پیشاز بهش پیغام میده این قبل از اینکه تومزو بسازه یه تیکه مینا میسازه آیا این مینا میتونه به صورت پلیز میباشه؟ نه چون زواهد تومز نداره قبل از اینکه زواهد تومز یه تیکه مینا اینجا میسازه این مینا چیه؟ غیر منشوری یه تیکه که مینا میسازه این زواهد تومزش هم ایجاد میشه این زواهد تومز هست درسته؟ این زواهد تومز که ایجاد میشه دیگه میتونه مینایی بسازه دیگه میتونه مینایی بسازه بله؟ ولی تو مرحله آخر که داره میناسازی تموم شد دوباره زواهد تومز چی؟ از بین میره دوباره وقتی زواهد تومز از بین میره دوباره یکم هم میناسازی انجام میده نانپریزمیت که خارجی میسازه و به این صورت کل ساختار مینا ساخته میشه ساختار مینا ساخته میشه کسی هستی محتوجه نشده باشد و به این صورت مینار میناسازی انجام میشه این مرحله میگه چی؟ مرحله فرمیتیو مرحله فرمیتیو بس الان من چند تا مرحله گفتم؟ سه تا مرحله گفتم یه خورده سرعت رو ببریم بالا چون زمان کم هست خب میناسازی رو گفتم همه چی رو گفتم اما یه اتفاق دیگری که تو فرمیتیو تو مرحله فرمیتیو اتفاق میفته ریورس نوتریشن هم اتفاق میفته یعنی تغذیه برعکس ببینید بچه ها اگر این خدمت شما عرض کنم که ساختار اون مینا اپیتلیوم مینای داخلی باشه درسته اپیتلیوم مینای داخلی باشه در ابتدا در این تغذیه آنوبلاستا تو این مراحل فوق العاده مهمه چون نیاز به انرژی و مواد غذایی زیادی دارن که بخورن مثلا خدمت شما یه پروتئین دارم اینا اناملی خب نیاز به این مواد بیاد دسته آمینه وارد بشن که بتونن این پروتئین رو دست گوجیش بسازن در ابتدا شروع مرحله آملوجنزیس خدمت شما عرض کنم یا تو مرحله مورفوژنیک و مرحله ارگانازای خدمت شما عرض کنم که تغذیه اینا از کجا اتفاق میفته از این دنتال پاپیلا اتفاق میفته تا اینجا از چی دنتال پاپیلا اتفاق میفته مثلا یه مشکلی داره دنتال پاپیلا میفته چه مشکلی یه لایه سلولی اینجا تشکیل میشه اسم این لایه سلولی چیه بچه‌ها اودونتو بلاست و همچنین یه پیشاج هم اینجا میسازن درسته در چه امکانش هست در تغذیه از اینجا اتفاق بیفته نه ریورس نوتریشن اتفاق میفته یعنی تغذیه چی برعکس عروقی که این بافت همه که اطراف اینه چی میگن دنتال ساک یا دنتال پاپیلا عروقی که تو دنتال پاپیلا هستن توی بعضی از نواحی این اپیتلیوم مینایی خارجی رو از بین میبرن میاد این رتیکولون هم از بین میبرن اینجا شروع میکنن بس تا قبل از این مرحله خونرسانی از طریق چیه دنتال پاپیلا هست ولی توی فرمیتی خونرسانی میشه چی از کجا خدمت شما هست دنتال سال بیم کنم ریورس نوتریشن اتفاق میفته چاره ای نداره چون دنتین و دنتوبلاستا و دنتینی که هست اینا انجام میده مرحله بعدی مرحله مچوریشن هست مرحله مچوریشن با هم ببینیم مرحله چیه مرحله مچوریشن معمولا زمان سه برابر مرحله فرمیتیو هست پس میزان زمان سه برابر مرحله فرمیتیو هست ببینید چه اتفاقی میفته بچه ها ببین من یه توضیح در اول بدم مینایی که ساخته شده واقعا این مینایی است که ساخته شده داریم مینا رو می‌سازیم حالا به صورت رود و اینتر رود و اون پریزمایی که وجود داره گفتم تو مرحله اول میزان مینرالیزه شدن بافت مینا چند درصده 25 تا 30 درصد تا 30 درصد ولی این باید به چند درصد برسه 96 درصد تو مرحله مخشوشه خب
بس در نتیجه نیاز هست مواد معدنی تو مرحله مچوریشن اگر اینجا رو فرض کنیم که مرحله مچوریشن هست، کجا رو بزنم مرحله مچوریشن؟ اینجا. تو مرحله مچوریشن نیاز هست، این یعنی آمبروبلاست هایی هست که وجود دارن دیگه، زواهد تومتش رو مرحله مچوریشن از بین رفته دیگه، درسته؟ زواهد توم در بین رفته است، خب؟ این مرحله مچوریشن، خب، این هم اون آجی هست که ساخته شده، ببخشید، مینایی هست که ساخته شده، روبره مینا چی وجود داره؟ بگیم آج؟ نه دیگه آج دیگه روی مینام چه آج دیگه، درسته آج هم ساخته میشه، روی مینام چه چی؟ آج. اصلا یکی از علتهایی که سختی مینا اتفاق میفته به خاطر اینکه مینا سازی و آج سازی روی هم دیگه، اصلا این کریستال ها در هم فرو میرن و باعث استحکام چی میشه؟ خدمت شما عرض کنم که مینا میشه، اگر اینطوری نبود مینا مثل یک فلز بود و روی آج چی میشه؟ شکننده میشه. اینا چرا روبروی هم میناسازی و آسازی انجام میدن که اینا با هم چی؟ باید بگن اینترفینگر انجام میدن، اینجا ببخشید اینتر دیجیت انجام میدن، با هم پنجه در پنجه کنن تا بتونه سلف بشه، درسته؟ خب این هم آجه خارجی هم چه سلفه قرار میگیره؟ سلفه اوتومتوگلاس، منتها سلفه اوتومتوگلاس تمام اون باقی میمانند و بعد داخل اینجا چه چی؟ پاپیلای دندان، حفره پاپیلا کویتی، اوکی؟ این اتفاق که میفته. منتها این مینایی که ساخته شده فقط 25% تا 30% این مینرالیزه است. تو مرحله مچوریشن دو تا اتفاق میفته، یک، مواد معدنی، مواد عالی که پروتئین های مینا هستن که در مورد صحبت بکنم بازجذب میشن و بلورهای هیدروکسی آپاتیک چی؟ ترشح میشن مینا. درشه چی شد؟ خب، برای اینکه یک بافتی که الان 25% تا 30% معدنیه، بقیهش خدمت 70% تا 75% چیه؟ ماده عالی هست. برای اینکه باید جاگزین بشه، ماده عالی باید برداشت بشه، ماده معدنی ترشح بشه. اینا آملوبلاست ها تو مرحله مجوریشن عملکرد اصلیشون این هست که اتفاق میفته تو مرحله مجوریشنی که وجود داره تو مرحله. منتها تو مرحله مچوریشن یک اتفاقی میفته به نام مودولیشن. این فوق العاده مودولیشن مهمه. مودولیشن داستانش چیه؟ الان بهتون میگم داستانش چیه. دیدن به صورت کرار قسمت دیستال اینا دچار اسموس برده و رافلت برده میشن. یعنی چی اسموس برده و رافلت برده؟ الان توضیح میدم. ببینید مودولیشن و فوق العاده پدیده مهمه، خیلی از مسائلی که حالا بعداً میخونید تو پاتولوژی اینا این مودولیشن اینو توضیح میده. دیدن تو مرحله مچوریشن یعنی یک سلول آملوبلاست باشه تو مرحله مچوریشن به صورت متعدد، اینا قسمت دیستالشون خدمت شما عرض کنم که بهش میگن صاف میشه، به این میگن چی؟ اسموس برده، و به این قسمت میگن چی؟ رافلت برده، یعنی دارای اسموس برده و رافلت، یک سلول تبدیل به اسموس برده میشه و برعکس چی؟ رافلت برده. اصلا تو مرحله مچوریشن یکی از خصوصیات مرحله مچوریشن، ببین خیلی زمان کم داریم تو مرحله مچوریشن، یه سوال این ماده عالی که میخواد از این برداره به چه طریق ماده عالی برمیداره؟ اگر ما چه سلولای ماده عالی و ماده معدنی و خدمت شما از این ماده عالی ترجیح میگن معدنی تا تو استوکلاستا وقتی میخواستن خدمت شما از مواد رو تخریب کنن چی ترشح میکردن تو مرحله اول؟ اسید ترشح میکرد. اینجا هم این اتفاق میفته. منتها یه مشکلی وجود داره. اینجا خیلی پیچیده است. چرا؟ ببین اینجا فقط اسید نیستا. اونجا آنزیم های لیز کننده که میفرسته پروتئین. این پروتئین ها به صورت کامل نمیتونن به طریق اینتراسلولار از اینجا خارج بشن. بعد پروتئین ها چی بشن؟ لیز بشن. منتها این محیط اسیدی، این وقتی پروتئین های لیز کننده که مهمترین پروتئینش آملوژنزی سلام بهتون میگم. چون آملوژنی مهمترین پروتئین ایناست، درسته؟ وقتی آملوژنسی را ترشح کنه این محیط کمی اسیدی میکنه. محیط وقتی اسیدی بشه یک ایرادی ایجاد میشود. اون ایراده مشکلش چیه؟ ایراده اینه که ماده معدنی هم تخریب میکنه. در نتیجه یکی از عملکردهای مهم اینه که سلولها به صورت مداوم ترشح یون بیکربنات است. یون بیکربنات هم اینجا ترشح میکنه. بایکربنات
دیونه میکربونات رو برای چی درک شده میکنه؟ محیط قلیایی کنه. این چقدر چیز پیچیده ایه محیط رو قلیایی کنه که تا بتونه اگر این کار نکنه مینا اون 96% هیچ موقع نمیتونه پیدا کنه. به چه صورت این رو انجام میده؟ با این ببینید الان رفتارهای متفاوتی انجام میده دیگه. یکی چه کار میکنه؟ یکی باید توسط اندوسیتوز ماده آلیه برده، یکی توسط پمپ‌های کلسیومی باید کلسیوم ترشح کنه، یکی باید بیکربنات ترشح کنه. چگونه یک سلول میتواند رفتارهای متفاوتی داشته باشه؟ فقط با مودلیشن. یکی رافلت برده میشه، یکی چی؟ اسموس برده میشه. فقط تو خصوصیات این سلول ها میتونه ما برای سلول هم چیزی رو نداریم. خیلی سلول عجیبی هم. کنترل همین مرحله آمنوجنسیس، کنترل این که تو یک بافت رو بتونی تا 96% مدنی کنی خیلی کار سختی، خیلی کار سختی تو بده. تقریبا یه فلز دیگه، تقریبا ساختار فلز رو داره. خیلی کار سختی که تو مرحله مدلیشن این اتفاق میفته. خب 100% دوایت تونز هم که تو این مرحله از بین رفته است، خدمت شما عرض کردم که مونتا تو این مرحله اتفاق بعدی که میفته یک قشای پایه، یک قش بعد از اینکه این مرحله اون مینرالیزه رو انجام داد، یک قشای پایه جدید هم ترشح می‌کنه اینجا. بین چی؟ آمونوبلاست ها و آجر، ببخشید، مینای تشکیل شده و مینای تشکیل. پس اون قشای پایه که از بین برد دوباره تو انتهای این مرحله اون قشای پایه رو دوباره سلول آمونوبلاست می‌سازن. سلول‌های آمونوبلاست می‌سازن. این اتفاقی که تو مرحله مچوریشن اتفاق میفته و بعد خدمت شما عرض کنم که مودلیشن هم یادتون باشه مطلب دیگری ندارن. برم این تو مرحله بعدی، مرحله چی هست؟ خدمت شما عرض کنم که پروتکتیف هست. مرحله پروتکتیف بعد از اینکه مینا مدنی شد 96% و اتفاق افتاد، یک مشکلی داره. ما دندان ساخته شد، اونجا دندان ساخته شد، منتها یه مشکلی وجود داره. مشکل چیه؟ مشکل این که دندان این که ساخته میشه دندان رویش نداره، رویش نداره. بعضی موقعا میبینید دندان، آخرین دندانی که شما رویش داره تو سن چند سال دندان های داره؟ حالا روتینش 5 سال دیگه، حالا دندان هفت که آن بمانه دیده ایجاز سال درسته؟ یا حتی اصلا دن... اصلا من میگم اولین دندان شیری که رویش داره 6 ماه، یه حداقل 6 ماه دیگه درسته؟ یعنی دندانی که ساخته میشه حداقل باید 8 ماه 9 ماه داخل بافت همبند باقی بمونه، داخل بافت همبند باقی بمونه. چه اتفاقی میفته؟ من اینجا پاک کنم بکشم که این در وسط چه یک مرحله پروتکتیو هم باید داشته باشه. این باید محافظت بشه، چون انمال ابنورمالیتی ها اگر ایجاد بشن مشکل ایجاد هم میشن تو بعضی از افراد که به همین علتیه که من میگم مشکل، چون داخل بافت همبنده، بافت همبند اونجا سلول های اصلا یه لیزوزوم دارن، آنزیم ها وجود داره، این نمیتونه تخریب کنه. چه اتفاقی میفته اینجا؟ این وقتی مینایی که ساخته میشه، نگاه کنید، اگر این حفره پارک باشه، حفره پارکی هست که وجود داره، اطرافش چی ساخته میشه خدمت شما؟ اطراف این چه سلولی وجود داره؟ اودونتو بلاست. و بعد اطراف اودونتو بلاست چه میسازن؟ آج دندان، آج دندان. و بعد اطراف آج چی ساخته میشه؟ مینا، درسته؟ این شکلی شماتیک متوجه دیگه. مینا، مینا چه سلولایی ساخته؟ آمینوبلاست که همون سلولهای اپیتلیوم مینایی داخلی هستن، همینه درسته؟ اینوزه. اینا بعد از اینکه مچوریشن تموم میشه اینا به حالت مکعبی خودشون در میان، یک بار اپیتلیوم هم دارن، یک بشار پایشون هم ساختش، اینا به صورت مکعبی خودشون در میان. و همچنین این لایه ساتلایت رتیکولوم آبش از دست میزه، سلول ها به صورت یک لایه اپیتلیوم متفق روی هم دیگه میخوان، اوکی، میچسبن دقیقاً گیر میکنن بین اپیتلیوم مینایی داخلی و خارجی. این اپیتلیوم مینایی خارجی هم وجود داره. کل این ستا رو که باقی مونده تا زمان بلوغ بهش میگن چی؟
ریدیوس اپیتل انام اپیتلیوم، اپیتلیوم مینایی چی؟ کاهش یافته. اپیتلیوم مینایی کاهش یافته، یعنی باید تا زمان رویش دندانه اینو روی سطح مینا رو میپوشونن. اگر ایرادی تو این ایجاد بشه، باید ابنرمالیتی های مینا میشه و این مشکلات که ایجاد میشه. این مرحله میگن چی؟ خدمت شما ریدیوس انام اپیتلیوم. پس به این ستالایی میگن، باید اگر گفتن ریدیوس نامر اپیتلیوم، منظور از همین سلایه است. لایه چی؟ اپیتلیوم مینای داخلی، سطح نایت ریتیکولوم و اپیتلیوم مینای خارجی که کمپکت میشن، یک بافت اپیتلیوم مطبقی میسازه تا زمان چیزی روی دندان رو پوشونده. ببین فقط کمکش این نیست، مرحله بعدی که دسمولیتیک است، این دندان باید رویش کنه بیاد به سمت بیرون. البته در مورد رویش دندان من صحبت میکنم. یکی از عواملی که وجود داره این ساختار اپیتلیومی که اینجا وجود دارد کاهش یافته، یه سری آنزیم هایی ترشح میکنه. این آنزیم ها چند تا عمل که نقش پروتکتیو داره و همچنین باعث میشه که بافت همبندی که اینجا تخریب بشه تا بدون دندان بیاد بالا و رویش رو انجام بده. اسم این مرحله میگن دسمو لیتیک، اسم این مرحله میگن دسمو لیتیک. خب ساعت چنده؟ من از من جمعش کنیم، من اون رو دارم جمعش کنیم بره. یه توضیح بدیم چه اتفاق افتاد. ما گفتیم دندان برای ساخته شدن مینا ما 6 تا مرحله داریم: مورفوجنیک استیج، ارگانایز استیج، فرمیتیو استیج، مچوریش استیج، پروتکتیو استیج و در نهایت دسمو لیتیک. مرحله اول مورفوجنیک، تغییرات مورفوجنیکی اتفاق میفته. توی کدوم سلول ها؟ سلول های اپیتلیوم مینایی داخلی. چه تغییراتی اتفاق میفته؟ کمی استوانه‌ای میشن. هسته تو قسمت چی؟ ایستار قرار میگیره، شبکه آندوپلاستین تو قسمت پروکسیما. درسته؟ ولی یک فشار پایینی هم وجود داره و خدمت شما عرض کنم که سلول های پاپیلاری اینجا شروع نمی کنن تبدیل شدن به آندوپلاست. چرا؟ چون زیر فشار پایی ناحیه‌ای از اونها چی؟ فری زون ایریا، فریزون سر ایریا، ناحیه خدمت شما عرض کنم که فاقد سر بود. تو مرحله بعدی چه اتفاق میفته؟ مرحله بعدی ارگانایز میشن. چی میشه؟ سلول کشیده تر میشه، هسته میرود تو قسمت پروگزیمال میچرخه. سلول بهش میگن چه پدیده؟ ریور پولاریزه. هسته میرود تو قسمت پروگزیمال، دستور گرژی میاد تو قسمت زیستا، بعد فشار پایی هست. اما یه اتفاق دیگری میفته اینجا، اون ناحیه فری سلزون از بین میره. وقتی فری سلزون از بین میره، این سلول های مزانشینی تبدیل به چی میشن؟ اندوپلاست. تو مرحله بعدی، که مرحله فرمیتیو هست، این سلول ها تبدیل میشن اندوپلاست. اندوپلاست ها پیش آج رو میزه. پیش آج به این سلول های خدمت شما عرض کنم که آمیلوبلاستی که تشکیل شدن پیغام میده شروع کن چیکار کن؟ مینا بساز. این هم زواهد تومزو میسازه. اونتا قبل از اینکه زواهد تومزو میسازه یکم مینا میسازه، نانونای غیر منشوری، بعد این شروع میکنه منشورها رو میسازه و بعد خود میسازه. اونتا مینایی که اینجا ساخته میشه، میناش چند درصدش مواد معدنیه؟ 25 تا 30 درصد. چند درصد ماده عالیه؟ 65. ببین یه واقعیتی بگم، من دیگه خیلی خلاصه گفتم، من شاید هر کدوم اینا رو با جزئیات میشود فرمیتیو، مثلا فرمیتیو مچوریشن خودش میشه 2 ساعت صحبت کرد. واقعا میگم مچوریشن اینقدر مطلب داره 2 ساعت میشه صحبت کرد. ولی دیگه حالا خدمت شما هست که این خلاصه این مطلب هست که من خدمت شما خواستم برید مطالعه کنید و خیلی جذابه، بحث جذاب. خب پس اینجا تو مینا ساخته میشه. مرحله بعد که مرحله مچوریشن باید چه اتفاقی بیفته؟ 3 تا عملکرد مهم داشته باشن سلول ها. زواید تند رد این رفته، باید چیکار کنن؟ ماده الام یه چیزا من میگم این مهمه، یه چیزا من میگم این فوق مهمه به نظر شما. ما خدمت شما پروتئین های مینا دو دسته هستن. پروتئین های مینا دو دسته هستن، یا پروتئین های مینا انامل پروتئین، انامل پروتئین دو دسته، یا آمل لو جنزیس هستن که 90 درصد پروتئین ها چی هستن؟ آملوجنزیس. 90 درصد چی؟ آملوجنزیس. یا نان آملوجنزیس هستن، نان آملوجنزیس هستن. پروتئین نان آملوجنزیس تشکیل شده، اینا 10 درصد تشکیل شده چی؟ آملو بلاستین. مثلا اون شیتی که غلافی که اطراف اون پریزما هست جنسش چی؟ آملو بلاستین هست. جنسش آملو
بلاستین. یا آملوبلاستین میتونن باشن یا انامیدین میتونن باشن. بس اینا شد آملوژنین؟ میتونن آملو؟ جنین؟ نه نه آملوژنین. آملوبلاستین میتونن باشن، انامیدین میتونن باشن و یه پروتئین هست اونها تفتین. پروتئینه؟ تفتین. خب این پروتئین هایی که هستن، حالا 90% آملوژنین هستن، توی مرحله مچوریشن باید بازجذب بشن به جاش چی؟ مواد معدنی ترشح بشن. این پروتئین ها به صورت آملوژنین و انامیدین نمیتونن بازجذب بشن، اینا باید آنزیم های ترشح کنن، مثلا آملوژنزیس، اینا رو به قطعات کوچیک‌تر ترشح میدن و این خودش باعث میشه محیط اسیدی میشه، محیط اسیدی که جلوگیری میکنه از مینرالیزه شدن. برای اینکه برای این بتونه چیره بشه خودش دیگه چی ترشح میکنه؟ بیکربنات. و همینطور به صورت متمادی خدمت شما هست که آنگین های کلسیم ترشح میکنه. همین عمل کرده رو طی یک مرحله هست به نام ریورس خدمت شما هست که مرحله مودریشن، یعنی رافت بردش تبدیل چی؟ اسموس برده میشه. تو کدوم مرحله؟ مچوریشن. این عمل کرده انجام میده. بعد مرحله پروتکتیو هست که اون اپیتلیوم مینایی کاهش یافته ایجاد میشه، نقش پروتکتیو داره تا رویش انجام بشه. و مرحله دسموجنی که اینا آنزیم هایی ترشح میکنه که آنزیم ها تخریب میکنه بافت حمل تا بتونه رویش انجام بشه. خسته نباشید. هفته بعد در مورد آسیب‌سازی با شما صحبت